بریم سراغ بریم یه ساختاری داشتیم اینجا اینپوت فانکشن آوتپوت. حالا این فانکشن میتونه اینپوت داشته باشه، میتونه نداشته باشه، میتونه آوتپوت داشته باشه، میتونه نداشته باشه. در واقع مثل خیلی از بخشای ماشین، مثل گیربکسش، مثل کولرش، مثل کامپیوترش و حالا خیلی قسمت دیگهش. بعد حالا هر کدوم از اینا مثل گیربکس واسه خودش چند تا بخش مختلف داره و باز همون بخش‌ها دوباره میتونن حالا یه قسمتی بهشون وصل بشه، یه قسمتی بهشون وصل نشه. فانکشن هم همینه، یعنی باز این ساختار فانکشن میتونه به صورت تو در تو در واقع تو دل فانکشن دیگه چند تا از این در واقع باشه. مثلا هدف از فانکشن چیه؟ فانکشن در واقع یه چیزی مثل البته کپسوله. حالا تو بس باز ادوانس توی کلاس آبجکت بیشتر به این قضیه میپردازیم. یه کاری رو هی میخوایم تکرار بکنیم، هی میخوایم انجام بدیم، تو جای مختلف استفادهش بکنیم. به جای اینکه بیایم کدام رو 10 بار 10 جای دیگه کپی بکنیم، بعد میایم یک بار مینویسیم n بار ازش استفاده میکنیم. خاصیتش چیه؟ خب تو بس نوشتنشه. میگه خب اوکی یه بار میایم کپی پیست میکنیم، ولی از مهمترین چیزی که تو بحث پروژه نرم افزاری هست بس نگهداریه. یعنی پروژه نرم افزاری شاید مثلا 20% 30% هدک برای تولید باشه، 60-70% این قضیه، این هدک و سردرد واسه اینه که ما بیایم پروژه رو جوری دیولپ بکنیم، جوری طراحیش بکنیم که بعداً هم قابل تغییر باشه، تغییرش ساده باشه. یعنی ما نه این 6 ساعت داکیومنت پروژه رو بخونیم که یه خط کد عوض کنیم که حالا اون تغییری که می‌خوایم داده باشه. یعنی باید انقدر پروژه ساده باشه و انقدر ساختارش درست باشه که ما بتونیم در واقع یه جا رو تغییر بدیم و همه جا تأثیرش رو بذاره. حالا فکر کنید ما اگه فانکشن نداشته باشیم، باید مثلا یه خط، مثلا 10 خط کدی که جای مختلف نیاز داریم هی بیایم جای مختلف چیکار کنیم، در واقع کپی پیست کنیم. به محض اینکه یکی از اینا ما بفهمیم ایراد داره، بعد بریم تو اون 10 جای دیگه ادیت بکنیم، 10 جای دیگه تغییر بدیم. و این بحث حالا فانکشن، حالا اینکه ببینیم چجوری تعریف میشه و در واقع چجوری استفاده میشه، بریم بهش برسیم و تستاشو بگیریم. تعریف خیلی ساده در واقع فانکشن به این شکل: definition def، بعد حالا اسمش اسم فانکشنمون، و حالا میرسیم تو این پرانتز میتونه چیز دیگه ای باشه و حالا بدنه و اون چیزی که در تعریف کرد. فانکشن رو یک بار ما تعریف میکنیم، میتونیم n بار ازش استفاده بکنیم. من بیام این استفاده کنم خیلی ساده، من فقط اینو مینویسم، میتونم 10 بار بیام ازش، یعنی به تعداد باری که میان کال فانکشن میکنم در واقع میان در واقع فانکشن ها صدا میزنم اینجا، در واقع فانکشن ها رو ران میکنم، اکزیکیوتش میکنم و هر اتفاقی اینجا بیفته من کافی فقط بیام اینجا
قبلا هم گفتیم فرو رفتگی توی در واقع پایتون خیلی مهمه، یعنی اینو بیارم اینور دیگه تو بدنه چیز نیست. الان این تو بدنه فانکشن نیست، در واقع این تو بدنه فانکشن چون فرو رفتگی نداره. و میبینید اینجا یه بار گودبای اومده، یه بار هم این تعریف شده. الان اینو دوباره رام بگیرم همون 4 باره، ولی الان میام در واقع اسپیساشو رعایت میکنم. اینجا دیگه گودبای چاپ نمیشه، در واقع جزء بدنه و تعریف این فانکشنه و من اگه اینجا چیز کنم هر 4 تاشون تغییر میکنم. مثلا خاصیت در واقع حالا کپسولیشن و اون بحث آبجکت اورینتد یا تو بحث ادوانس خیلی دقیق‌تر روش می‌رسیم، همین این یه روی کردی که همه چیز شما به صورت کپسول ببینی، به صورت یه باکس جدا ببینی که هر کدومشون یه کار متفاوتی دارن میکنن. این باعث میشه که ما یک جا رو تعمیم بکنیم همه جا تعمیم داده بشه. دوست همون دید یه پرینت ساده اینجا ما آوردیم، تو هر 4 تا این کاربردا در کال فانکشن ها اضافه شدن، اینجا و الی آخر. این تعریف خیلی ساده در واقع یه فانکشنی که نه اینپوت داره و نه آوتپوت داره، در واقع داره یه کارایی رو انجام میده تو دل خودش. مثل ایکسیوی چیز ممکنه ورود خروجی در لحظه نداشته باشه، ممکنه بخش دیگه داشته باشه. اینجوری. حالا ما خواهیم اینو بیایم در واقع داینامیکش کنیم. داینامیک یعنی چی؟ یعنی بیایم بر اساس ورودی رفتار متغیری رو انجام بدیم. مثل هر ورودی که میگیری یا در واقع یه کاری رو انجام بدیم. میخوام بگیم که اسم هر کسی رو گرفتی بهش سلام کن. فانکشنمون رو صدا بزنیم. اصلا زیباییش همینه. کنید یک بار ما فانکشن رو تعریف کنیم 100 بار میتونیم با حالتهای مختلف در واقع بیایم چیکار کنیم. این فرست نیم که بهش پاس دادیم و بهش میگیم اینجا آرگومنت در واقع و باهاش کارهای مختلف بکنیم. حالا این فانکشن خیلی ساده است، یه استرینگ میگیم و با استرینگ هزاران تا کار دیگه میتونیم بکنیم. و مثلا میتونیم بیایم بگیم که for character in first name print کن character. میبینید هر اسمی روش بدیم میاد دونه اسم میشکنه، کاراکتراشو چاپ میکنه. در واقع خیلی داینامیک این قضیه رو هندل میکنه. این بحثی هم از تو زبان مختلف، بعضی خیلی میگن آرگومنت، بعضی میگن پارامتر که به فانکشن پاس میدیم و جز کلماتش هم آشنا باشید. اینجا تفاوت جزئیش اومده توضیح داده. در واقع زمانی که یه تفاوت این دوتا رو توضیح میده توی بحث فانکشن که در اون مقداری که توی تعریف فانکشن هست میشه در واقع پارامتر. is the variable listed inside the parentheses in the function definition. در واقع به این نسبت میگن پارامتر و اینجا که میایم در واقع این variable رو بهشون پاس میدیم اینجا بهشون argument. در واقع is the value that is sent to the function when it is called. اینجا داره call میشه، اینجا داره definition میشه، این تعریف میشه و تفاوتش همینه و ممکنه این یه کانفلیکت برای همه پیش بده. پارامتر با آرگومنت دقیقا چه فرقی داره.
فانکشن میتونه چند تا در واقع آرگومنت بگیره، پارامتر بگیره و اصلا میتونی از استفاده نکنه. ولی اگه من اینجا رام بگیرم و اینم رام بگیرم، میاد ارور میده که میگه یه آرگومنت دیگه هم میخواد. من میام اینجا میگم که خب الان پارامترش پاس دادم، ولی با این لست من هیچ کاری نکردم. حالا میتونم باشه کاری بکنم. یه فاصله بدیم، بیایم بگیم که last name hello اماد اجازه و حالا کارهای دیگه میتونیم باش بکنیم. اگه بیشتر از چند تا پارامتر باشه باید به همه‌شون مقداردهی بکنیم، ولی وقتی که یه دونه باشه میتونی ندی. الان تو این حالت من میام میتونم مقدار خالی رد کنم، یعنی الان استرینگ دارم خالیه دیگه، یعنی با این کارم باعث میشم که ارور نده. من اینجا هلو رو در واقع خالی رد کردم، یکی رو هلو ساتیا رد کردم، میتونم بهش مقدار بدم، میتونم بهش مقدار ندم. ولی این ارور دادنه خیلی جاها ما میخوایم، مثلا میخوایم ارور بده، چون که وقتی تیم برنامه‌نویسی فکر کنم ما 100 تا فانکشن می‌نویسیم، ما مثلا بخش تحلیل فانکشن ریاضی میگم این فانکشن مثلا چه باید طول و عرض بگیره مستطیلی که بخوام مساحتشو بدم، بعد این لایبرری میدم به تیم، بقیه اعضای تیم میگم با این استفاده کن. بعد چون اینا اجباری نکردن، ارور ریزش نکردن، اونا هم پارامتر رو اشتباهاً خطای انسانی رد نمیکنن و مثلا کل پروژه به هم میریزه و میخوان ارور رو بده معمولا. یه سری حالت خاصی پیش میاد که مثلا دیفالت ولیو داشته باشیم اینجوری هندل. بعد به عنوان ورودی ما میتونیم حتی حالا استرینگ بدیم، لیست بدیم. در واقع من میام اینجا میگم که محاسبه مساحت، بعد میام میگم که طول عرض، بعد میگم پرینت کن مساحت ضرب در عرض. دیگه با این هم کاری نداریم. بعد بیایم اینا رو تبدیل کنیم به استرینگ. شاید اینطور نشه. خب چیه رو میگه؟ اینجا اومد دونه به ترتیب محاسبهش رو انجام داد. در واقع 120 میشه 10 ضرب در 12، 4 ضرب در 5 و 11 ضرب در 2 و معادیر مختلفی مثلا میتونیم اینجا توش پاس بدیم. این هم مثلا میگیم که اگر که مستطیل بود این کار رو بکنم. ما میگیم اینجا من بیام مقدار تو به این دیفالت بدم ارور میده، چون اینجا ببخشید اوکی خوش مقدار دیفالت داره، آخریمون هم هست.
لازم نیست دوباره بیام اینجا در واقع تو رو بدم، من میام اینجا میتونم فالس بدم. فالس. بعد میتونم بیام اینجا ایف بنویسم، بیام بگم که is static بده else print کن we cannot calculate. اینجا چونش فالس پاس دادم میاد یه شرطی رو میذاره بر اساس این که اصلا مستطیل نیست. این شاید مثلا چه میدونم قطرهای یه بیزی باشه و حالا حالتهای مختلفی رو میتونیم برای فانکشن حساب بکنیم و رفتارهای مختلفی رو بیاد بر اساس اون انجام بده. فالس میده و اینجا این رو ریز میکنه. میگیم که یه فانکشن دیگه تعریف کنیم def print list items بعد لیستی رو بگیره my list بعد بگیم for items in my list print کن یه دونه است دیگه بهتره کلمه آیتم استفاده کنم آیتم میایم اینجا باز میگیم که x print list items my list بعد می فانکشن کالش میکنیم بعد اینجا یه دونه هم اینجا بنویسیم که پرینت کن end of list /n. این /n برای اینکه تو خروجی اینتر در واقع ایجاد بکنه. بعد /n اولش بزنیم می‌بینیم که اینجا یه فانکشن تعریف کردیم که یه لیست بهش پاس میدیم بعد میایم به ازای همه آیتماش توش تریس میکنیم در ایتریت میکنیم و دونه دونه آیتماش رو چاپ میکنیم. حالا تو پروژه واقعی میتونیم در واقع اون دیکشنری رو بخونیم و حالا کار مختلف رو کنیم، مقادیرش رو توی موبایل اپلیکیشن هم نشون بدیم و هزار تا کار دیگه میتونیم باش بکنیم به این شکل. این الان تابعی که ورودی داره ولی خروجی نداریم که اینتها خروجی حساب نمیشن، این دارای عملیاتی دارن انجام میدن. ممکنه پرینتر هم بردارم بگم که این استرینگ رو دستکاری بکن
کم و زیاد کن، تغییر بده، ویراش کن، ولی اصلا پرینت هم نکن. و حالا میبینی که اینجا لیستی از استرینگ دادیم، لیست از اعداد دادیم، لیستی از ترکیبی تو فالس استرینگ دادیم و در نهایت همون کار رو برای همشون داره انجام میده. خب بریم الان یه فانکشنی هم داشته باشیم که در واقع ریترن بکنه. تابعی که ریترن میکنه ما میتونیم مقدارش رو اینور مساوی ازش استفاده بکنیم و حالا جای دیگه مثل ایف و اینا میتونیم ازش استفاده بکنیم. یه دونه همین مساحت رو من دستکاری بکنم، محاسبه مساحت. الان اینجا چیکار میکنه؟ میاد پرینت میکنه. من میخوام بیام بگم که مستقیم دی پرینت نکن، من شاید اصلا مساحتش رو بخوام جای مختلف ازش استفاده بکنم. میگم که ریترن کن مساحت رو. الان من اگر یه ران بگیرم و این بعدش هم ران بگیرم یه چیزی پرینت اینجا نکرد و در نهایت این فقط خروجیه رو واسه ما برداشت آورد و اهمیت خاصی نداره. حالا من میام اینجا میگم که یه متغیر میذارم، تو این میذارم و در نهایت میگم که حجم مساوی با m ضرب در ارتفاع رو اینجا خودم تعریف میکنم. ارتفاع مثلا 13 با اینها هم کاری ندارم. پرینت کن. چه اتفاقی اینجا میافته؟ من در واقع 10 و 12 دارم به عنوان طول و عرض به این فانکشن پاس میدم و طول و عرض میاد ضرب میشه ریخته میشه تو مساحت و اینجا من مساحت رو دارم. حالا من اگه بخوایم پاسش بدیم در واقع به بیرون از این باکس، در واقع داره یه چیزی رو به صورت نامرئی پاس میده میاد اینجا. این از ریترن استفاده میکنه، این عدد در واقع محاسبه شده رو ریترن میکنه. حالا من میتونم تو یه وریبل ذخیره‌اش کنم، میتونم توی ایف بذارمش و خیلی کارهای دیگه. اینجا من میام حالا امو از طریق ریترن این گرفتم، ارتفاع هم که دست خودم توسی هم امو ضرب در ارتفاع میکنم، حجم باش به دست میارم. یه کار دیگه هم که مثلا میتونم بکنم، الان عدد شده 1560. مثلا میتونم میگم ایف اگر این مستقیم میتونم همینجا محاسبهش کنم و این هم ندم دیگه. بیایم بگیم که اگر بزرگتر از 100 شد بیا پرینت کن it's okay. اگر نشد پرینت کن not okay. خب الان رام بدیم. خب میدیم که این 10 ضرب در 12 و بعدم میشه 120 بزرگتر از 100 میشه، میگه it's okay. من کافیه بیام اینو مثلا بکنم 2 ببینیم که چی میشه. پس این مقداری که میگیم ریترن میکنه، فکر کنید ما اینو برداشتیم 2 ضرب در 12 میشه چند؟ 24. در واقع این رو نوشتیم 24. آیا 24 بزرگتر از این هست؟ نه، میاد اینجا. پس این ریترن در واقع در معنی واقعی داره این کارو میکنه و یه مقداری رو از اون باکس که تو ذهنمون هست در واقع داره آتپوت میکنه. پس الان به این قضیه رسیدیم که میتونست فانکشنمون ورودی اینپوت آرگومنت پارامتر داشته باشه نداشته باشه، میتونست آتپوت ریترن داشته باشه نداشته باشه و در نهایت میتونست در درونش کار رو بکنه. این از ساختار کلی فانکشنه.